درود بر شما دوستان عزیز، می‌دونم که حالتون خوب بشه. بریم برای این قسمت. قراره توی این قسمت 2 تا اشکال اساسی رو رفع کنیم توی ریگ. خب قبل از هر چیزی دوستان، همیشه موقعی که میخواید اشکالات ریگو برطرف کنید، مثلا من یه فایل دارم نوشتم چرخش، خب اسمشو گذاشتم چرخش، یه کنترل سی کنترل وی میزنید، یه کپی ازش دارید که اگر این فایل بنا به هر دلیلی حالا اشتباهی کردید، یه دفعه زدید همه چی رو به هم ریختید یا هر داستانی پیش اومد، فایل اصلی شما همیشه حفظ بشه. این قسمت ها آزمون خطا زیاد داره، یعنی اینجوری نیست مثلا بگیم یه کار الان اصولی کاملی رو داریم انجام میدیم و قرار نیست اشکالی به وجود بیاد. اشکال اتفاقا به وجود میاد و زیاد هم تو این مسائل به وجود میاد. پس همیشه یه کپی داشته باشید که اگر مشکلی پیش اومد، اذیت کرد، فایل یهو جوری به هم ریخت که ارزش نداشت بشین الان به هم ریختگی رو انقدر رو به عقب بیاین و درست کنین، برید مجدد روی همون فایل اول و اشکالات رو مجدد برطرف کنید. این تا اینجای کار. اگر تا اینجای ویدیو هم که داری نگاه میکنی، لایک یادت نره، این لایک خیلی به ما قوت قلب میده. و خب بریم ببینیم چیکار میکنیم. برای اینی که ببینیم اشکال کجاست، ما باید یک تست بگیریم. میام توی فریم 24م و این کاراکترم رو تکونش میدم. اتفاق عجیب غریبی که افتاد، یک اینی که دست جلو و پشت با هم قاطی شدن اومدن جلو، یعنی من الان کنترل آر که بزنم 2 تا دست اینجاست. این یک اشکالیه که بعد الان برطرفش کنیم. و نکته دوم، حرکت کنیم. کاراکتر ما بچرخه، کاراکتر ما نکنید اینجاها میبینید گردن فاصله خیلی زیادی میفته و خب یکم طبیعی نیست این سایه. مثلا من دوست دارم مثلا وجود نداشته باشه وقتی به بغل وای میسی گردن، مثلا خب دوست دارم مثلا سایه‌اش یه سره بشه. این اشکالاتی که حالا بعضیشو دوست دارین شما برطرف کنید، بعضی نکنید. من میخوام کلا روالشو بهتون یاد بدم. پس این ماجرایی که میخوایم اوکیش کنیم. قبل از هر چیزی دست رو باید برطرف کنیم. مشکلش شد دستو چطوری برطرف کنیم؟ آقا این بک هند و فرانت هند، خب اگر حالت عادی تستش کنیم، ببینید مثلا من بذارید یک اینو بیارم این جلو، ببرم جلو عقب، مشکل برطرف میشه. ولی یک داستان، یک اشکالی که داره توی این قسمته. خب من اینو که این کار انجام میدم باش توی این حالت، خب مشکلش برطرف میشه. خب ولی موقعی که میره اینور دوباره موقع برگشتش، خب بعضی موقع ها گیر میکنه. دلیلش چیه؟ بریم با هم دیگه نگاه کنیم ببینیم آیا اشکالشو ساده پیدا میکنه یا یکم بعد بگردیم. چیکار میکنیم؟ میایم میگیم آقا چرخش به راست ما که شمایی، میام توی لایت، خب میگم آقا وقتی اینجایی، خب به تو دستور دادم بیا اینجا، خب ولی وقتی برمیگردیم عقب، خب دستور اومده همین وسط وایسادی، من نمیخوام اینجا باشی، وقتی اومد عقب برگرد بیا اینجا. میخوام حالا برم و ببینم آیا مشکل من با همین کار کوچیک حل شد یا نیاز داره هنوزم مانورایی بدم. برم توی مین لاینم، اینجا این پسرک خودمون رو یک بار دیگه توی فریم 24 حرکتش بدیم و ببینیم مشکلش برطرف شده یا نه. هنوزم یک اشکالاتی داره که باید روش کار کنیم. بریم و ببینیم اشکالات توی خود این لایه ما هست یا نه. نوشتم بک هند، خب اینجاست. خب توی این قسمت ها خب میگم آقا وقتی به راست رفت، خب چه اتفاقی باید بیفته؟ اینجا باید هاید بشه یک چیزی. هند اینجا قراره هاید بشه وقتی که به راست رفت. توی فریم 24 به بعد نباید وجود داشته باشه. بذارید من اینو نگاش کنم. اپاسیتیش اینجا 100%. گفتم بک هند فرانت. بذارید من یک بار چک کنم. اینجا روشنه، وقتی میاد توی فریم 24 ببینم خاموش میشه لایه‌اش، ولی اینجا روشنه. توی فریم 24 خاموشه. پس این من تصمیمم اینجوری میشه که به نظر خودم اینجوری بهتره. خب از فریم 18 شروع بشه و توی فریم 24 خاموش شده باشه. بیایم اینجا توی لایه‌اش، کدومه؟ هند رایت بک.
بگیم آقای هندراید بک، من استخونش رو اینجا ببینم. اول استخونش که اینجا درسته، توی فریم اینجا 24 میرسه و اینجا توی فریم 24 هاید میشه این. خب و من میخوام که زودتر از این حرفا هاید بشه، پس اینجا دبل کلیک میکنم روش، اینجا اپاسیتیشو 0 میکنم. خب و میخوام ببینم اینجا دیگه 0 شده. یک بار دیگه چک میکنم ببینم مشکل من برطرف شد یا نه. میام توی فریم 24 خودم، اینو میچرخونم، هنوز دست هست. کدوم دسته اینی که هست الان؟ این دست من. بذارید من یک بار چک کنم. این دست که نیستش. خب این دست هنوز شو نشده، پس اشکال ما اینجا نبود. خب اینجا بود که این دست هنوز شو نشده و دیر شو میشه. بریم اشکال رو برطرف کنیم. برگردیم اینجا، ببخشید، برگردیم اینجا، بیایم توی این قسمت. خب ببینیم این دست الان اونجاییه که الان هایده یا نه. من بک هند اینجا اینو بیارم توی فریم 24. این هایده، این شوه. خب بذارید من یک بار چکش کنم اینو توی فریم 24. ببینم توی فریم های قبلی به چه صورته. اینجا هم 100، پس این یکیه احتمالا. توی این فریم ها یک بار چکش کنم. اینجا هم شوه به صورت کامل. ببینم دست، این دسته احتمالا این دسته. من اینجا یه چک کنم این دستو. اینجا 100، اینجا هم یه بار چکش کنم، اینجا 100. پس چرا ما نشون نمیده این رو؟ کجاست که هاید قراره بشه؟ این دست اینجا هاید شده. توی چه فریمی؟ توی فریم C و ما باید زودتر از این حرفا هایدش کنیم. این دست باید توی فریم 24 به نظر خودم اپاسیتیش 0 بشه. یک بار دیگه الان بیم چکش کنیم ببینیم مشکل برطرف شد یا خیر. الان بذارید من برگردم روی بوی. مشکل اینجا که برطرف شده، اینجا هم مشکل برطرف شد. تمام، همین بود. یه جایی باید هاید میشد و نمایش داده نمیشد. به همین سادگی مشکل دست کاراکتر ما از بین رفت. فقط کافی یکم بگردید و اشکال ریگتون رو پیدا کنید دوستان. این یه مسئله‌ایه که از اولم بهتون گفتم قانون و اصول خاصی نداره، باید بگردید اشکال یابی کنید. خب این از این. موقعی که کاراکتر ما داره میچرخه، بذارید من بیام توی فریم 24 و مجددا همین کار تکرار بشه. خب آروم برمیگرد رو بقیه. توی این قسمت ها حدود فریم 13 بیشترین اختلاف رو توی فریم 13 با گردندار لباس. من برم توی لایه‌ای که مربوط به حرکت سر هستش و نک یعنی گردن رو درست کنم. بریم ببینیم چطوری باید درستش کنیم. چرخش به راست رو کار نداریم، چرخش سر راست میاریم بازش میکنیم. توی این حالت میایم توی نک. خب توی نک فریم ها اینجا وجود داره که احتمالاً اضافه است. خب میبینید اینجا رو ما یه مقدار توی فریم 13 باید چک کنیم بیرون از این، ببینیم چقدر فاصله داره و اون فاصله رو برطرف کنیم. من برم توی فریم 13 توی بوی اینجا ببینم چقدر فاصله داره. ببینید وقتی که میچرخه خب یک مقدار فعلا برای اینی که حالا ببینیم به چه صورت پیش میره باید بیارم سمت چپ. خب یک مقدار بیا سمت چپ توی فریم 13 چرخش زد به راست. توی فریم 13 روی نک رو انتخاب کنم. خب کل این رو انتخاب کنم مجددا. اینجا رو دقت نکنید، اینجا بقیه بدن حرکت نکرده. تو اینجا یکم بیاد به سمت چپ
و یک کم هم بالا. خب بریم چک کنیم ببینیم اوضاع از چه قراره. من برم برگردم توی مین لاینم و توی مین لاین خودم اینجا حرکت یک بار چک کنم توی فریم 13. درسته اینجا توی فریم 18 گردن یک مقدار 18 بذار ببینم 13 درسته، از 13 تا حدودای 19 بذار ببینیم تا حدودای 21. از یک بار دیگه چک کنیم از 13 که درسته 14 تا 21 گردن ما از این لبه جلویی فاصله گرفته. میبینید هم زیاد رفته عقب هم از جلوی فاصله گرفته. یه مقدار باید برگرده جلو. بیا برش میگردیم یه مقدار جلو، زیاد رفت. خب آقا شما یه مقدار برگرد جلو و برگرد پایین. خب الان ببینیم موضوع چه خبره. مین لاین رو بیارم، برگرد. یه جاهاییش درست شده ولی اینجا من احساس می‌کنم توی فریم 6 این فاصله باید برطرف شه. یکم توی فریم 6 هم باید بیاد عقب. برگردیم توی چرخش سرراست توی فریم 6 اینجا یه مقدار جزئی باید کمتر. خب چکش کنم من مجددا. خب اینجا حرکت رو ببینیم. به نظر خودم ببینید میتونه این حرکت فریم 5 هم اتفاق بیفته ولی به نظر خودم اشکال برطرف شده. میتونید جزئی تر به این مسئله دقت کنید و اشکال کاملتر. حالا من میخوام این سیاهی هم نباشه. خب شما دوست دارید مثلا باشه نباشه هر جوری که صلاح میدونید. من برمیگردم توی چرخش سرراست، میام اینجا و اینجا تصمیم میگیرم که این سیاهی به صورت کامل برای من توی فریم 24 محو شه. خب اوکی. الان اگه برگردم یک کاراکتری رو میبینم که لازم من ببخشید اینو بزنم روی فریم 20، اینو برگردم روی فریم 5 یکم زودتر این اتفاق بیفته و حالا چکش کنم کاراکترم رو. از حالت انتخاب پسر برمیدارم اینو. خب میبینید اشکالات این مسئله برطرف شد به همین سادگی. خب حالا یک حرکتی که داره انجام میشه، یک موی این پسر نگاه کنید یه دفعه اینجا انگار قاطی میکنه، یه ضربه میزنه اینجا. ببینید این ضربه رو فریم ببینید بین حدوداً فریم 21 22 23 22 تا 23 این ضربه رو میزنه. برگردیم بریم توی چرخش سر کاراکتر، چرخش سر راست توی هیر ببینیم چی میشه. 22 23 24 نکنید اینجا اصلا خوب نیست، من اینجوری دوست نداشتم. خب این رو ببینید من اینجا دوست دارم یکم مرتب‌تر و اینی که چرا انقدر خود موهو داره اینو الکی میسازه من متوجهش نمیشم. خب یکم سعی میکنم این اشکالات رو یه مقدار بهتر بهش نگاه کنم و برطرفش کنم، ببینم حل میشه موضوع یا نه. قطعا یکم بهتر میشه. اینجا ببینید این به نظر من این فریم اگر بتونم اینو از بین ببرم و اینو ببرم عقب‌تر، خب بذارید من اینجا هم من دوست ندارم اینجوری یهو به هم ریختگی باشه. خب نمیخوام به چرخه اینجوری یه شکل عجیب غریب برای ما خلق کنه. ساده. خب ببینید اینجاها هم خیلی مرتب ترش کنیم و حالا اینجا شکل میگیره برای خودش. ببینیم این ضربه ها رو از بین بردیم یا نه. خب بریم ببینیم چی شد. کاراکتر ما الان پسر ما خیلی خوشگل و مرتب داره حرکتشو میکنه. چیز دیگه ای من الان نمیبینم که بخواد مشکل کار ما باشه. دست پسرم اتوماتیک اون دست اشتباه اومده بود رو درست شده.
پاهاش داره مرتب میچرخه، حرکت میکنه، چشم ها، دهان، همه چی داره مرتب حرکت میکنه و چیز دیگه ای نمیمونه دوستان. الان کاراکتر ما ریگ شده خب و چرخش هم انجام میده. ببینید شما میتونید 360 درجه بچرخونیدش، دردسر بیشتری داره این کار 360 درجه. ما الان توی این حرکتی که تقریبا 90 درجه چرخیده، خب توی حدوداً جمعاً بخوایم حساب کنیم 3 ساعت 4 ساعت این کار انجام دادیم. خب بخواید 360 درجه به چرخه، اشکالات ریگ بیشتری رو باید برطرف کنید. همین مرحله است، ادامه همین کار، یعنی همین کار رو ادامه میدید یه دور دیگه. اینایی که مثلا ما استخونایی که گذاشتیم چرخشه تا اینجا اومده 90 درجه، یه دور دیگه میچرخونید اینجا بقیه‌اش رو ادامه میده، یه دور دیگه میچرخونید تا اینجا بقیه و دوباره از اون طرف برمیگرده. ولی اتفاقی که میفته این کار حدوداً شاید 1 هفته تا 10 روز شاید هم بیشتر وقت شما رو بگیره که بخواید یه کار تمیز در بیارید و خب بخواید کارهای حرفه‌ای انجام بدید همینطوره و مبالغ بالایی هم میتونید بابتش دریافت کنید. ولی خب از اینی که ما بخوایم توی پیج اینو توی کانال اینو آموزش بدیم، خب حوصله سربر میشه و اکثرا دوست ندارن این مسئله اتفاق بیفته، چون میگم یک مسئله‌ای که 10 روز 12 روز طول میکشه و الکی داریم وقت شما رو میگیریم. همینه، فقط ادامش بدید. این رو میارید اینجا، دوباره یه سری ریگای دیگه، یه سری بنای دیگه به وجود میارید که این سری برای ادامه این چرخشه و همین چرخش دوباره یه دور دیگه برمیگرده و شبیه سازیش میکنید و مرتب. فقط شما سمپل اولی، نمونه اولی کاراکترتون رو داشته باشید توی مدل های مختلف چرخیدن، این رو راحت میتونید طراحی کنید. توی جلسات بعد آموزشمون دوستان یه سری انیمیت های حرفه‌ای، یه سری کارهای پیشرفته تر، یه سری تکنیک ها، درست کردن آتیش، پرتاب کردن وسیله و این چیزها رو قرار آموزش بدیم و مجددا دوباره به ریگ هم میپردازیم، ریگای حرفه‌ای تر، ریگای مختلف، شکل‌های مختلف ریگ و هر چیز دیگه. آموزش مهو قرار نیست تموم بشه به شرطی که شما حمایت کنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید و ویدیوها رو تا آخر ببینید. لطفاً ویدیوها رو دانلود نکنید. ممنون میشم از شما دوستان عزیز. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.